یعنی که امروز میگه که بریم گاڑی بابا. یعنی که میگه که قایق را باد کنیم. امروز میخواییم که یک برنامه جداگانه میخواییم داشته باشیم. همراه شما خوبان با ما باشید. امروز میخواییم قایق را باد کنیم ما و یعنی که بعد خلاصه قسمت های بعدی را با ما باشین. بعد از اون موریم داخل دریا میندازیم که سعی کنیم چطور البته پیش از این مورد استفاده کنیم. در بغل دریا سال پیش در بغل دریا باد کردن چون بسیار وقت میبره. باز از اون خاطر گفتیم که همینجا باد کنیم در خانه. باز به موتر بیدیم ببریم بغل دریا بس استفاده کنیم. هوای خیلی قشنگه. دختر بابا شلی همراه اینزی پمپ کوچیک داریم. البته این پمپ ریزک است، یک کمی کوچیک است. این باید بزرگتر پیدا کنیم یا از برقی ها باید باشه. برقی یک رقم برقی است که توسط برق خیلی زود پر مونه. تا این پرگدون از این خداییشی خیلی وقت میگیره چون طوال یک دهنی زیر پر گیریم موبایل. هوای بسیار بی‌نظیریه. همسایه های ما کلن مور شده بیرون در خاکای خوب لوکس هوای. پس ادامه ویدیو را هم با ما باشید. آره سلامی دوباره دوستای نازنین. یعنی که خوشحاله که چیزی رو مگه قایق جور کردیم. من پم دیدیم دیگه بالاخره با چند زحمت خلاص که این فقط نیغیزی پم کوچیکی باید از او پاپای چیز باشه در واقع برقی که ما از این نداشتیم. این پرک دستی که در افغانستان گاردیار پم نم کرد. اون زمون داشتیم که این واقعا خوب سیه ورزش شده را قایم را کشید دیگه. میبینیم که از سر روی ماوریه کالا مالا کلتر شده. خلاصه قایم را کشید با چند زحمت. خلاصه آماده شدیم که بریم. یعنی که بریم که ده خدا و بنزنیم چی یک هفته و خدا رسید. هر قضی پیشنهایم رایی شد. قضی که تازه است پس خواشم دون دیگه جوراره خوب خود هفته هم دادیم. اینجا در نروژ که هفته و کمیابه نه اینه دیگه. قایق را آماده برای از اینکه بریم بخیره دیگه. پس با ما باشین. چی؟ Hej Antami, är du klar? Ja. Färdig, gå. Japp. Bye bye. رایشتیم که بریم دیگه. چیز تطلای شته دیگه. Vad gör du? باش که بریم دیگه. aha چیز رو گرفتیم. این رقم اشتیم داخل چیز چوکیار خواباندیم داخلی چیز پشت سر زمینی رقم شده. تو باش که یعنی چیز کسته خیلی یعنی چیز کسته بل نشنه. این اگر چنین سنگین است این ملتا هنو رقم یک چیز بستم بودم و خود از این چیز دیگه بوت. البته این بودی پلاستیکی ملتا او اگه بلش نورم بل نمرای خود دیگه. تو باش بینگیدیم که چیز کار میشه. هوا هم که انصافا عالیه دیگه. بریم که دم راه امیدوارم که اگه اتفاق نفته که پلیس استاد نکنه دیگه. اونو چیز البته او چیز زو که بلش نمو قدر بلند نمیشه او که ابو چیز زو که بو بخی در ساق یا تونل بخوره یا جایی درخت دیگه. من نظرم که شاید بل نشنه اگر آرام و آهسته بریم. پس با ما باشین. سلامی دوباره دوستای نازنین. رسیدیم اینجا موتر رم پارک کردیم.
دیگه کانال بریم به سوی بازی. البته egentligen vänta lite, jag ska ta med brillen min för det är väldigt stark sol. Briller رو بگیرم عینکه ikke dra den. Jeg tror den blir... Du bærer på andre siden. Ja, jeg skal holde den. بریم که چی میشه. البته به نظر میاد چیز مو اگه جای عزیز به نظر میاد رزگک سلاخ شده، یک ذره هوا خالی نزدیک یک بغل. البته معلوم نمیشه ما پیدا نترسیم کس کجا اون تا به نظرم که چی شده. به نظرم که هوا خالی میگه یک قسمت چی یک ساعت بریم یک ساعت تیری میشه یک لحظه بعد دیگه یک نشته و وزیر نمیشه دیگه یعنی که کسته آوازیش خوب شده. آره پس با ما باشین که بریم. یعنی که داخل یا رفته بچن چیز رو اینجا باندیم شتیم یه ذره آوار بدیم دیگه حد خیر شی. یعنی که رفته داخل یا ولی واقعا خیلی چیزه ولی مردم خیلی زیاد نمیده بالده دیگه حتی رفته داخل یاو بریم بریم بوده بابا come on skal du bli med? Skal du bli med? Borde klarer du? Ja, baba can. Her. Og så kommer jeg opp. Og så kommer jeg opp. Jo da. Kom. Begge steder. Sitt. Skal du sitte foran eller bak? Foran. Sitt. Skal vi seile hen? Mm. Skal vi seile? Det er helt våt. Det går bra. Skal vi seile hen? Ja. Det er gøy. Hej. آمادیم داخل یا دوستای نازنین. Ja.
داخل آمدیم. داخل آمدیم. Jag vill ska gå långt undan, Boba. Jag vill ska gå så långt undan. Du vill inte det? چی یک هوای خداییشی. البته جمعیت رقمی که میبینین خیلی زیاد نیست دیگه، جمعیت کمه صفحا تا به حال بخاطر از اینکه هنوز زود است، هنوز زوده. یک اونایی که در کار است دیگه، بعد از این دیگه معمولا مردم ها دیگه اینا یک لحظه پاستر کسته مردم خیلی جمعیت زیاد میشه. Du vill inte? Nej, jag tror den blir sista såren så vi kan inte gå med. Så vi må vara lite i vattnet. Så kan du bada etterpå. Där. Jannika? Va? Var är du nu? Vi är långt på havet i båten. Det är det sämsta papper. Jag har den här. Kan jag ta den? Du snackar på kamera. Var är du? Vi är på båten. Vi seiler runt. Men jag kan inte gå så långt undan. Du vill inte? Jag liker inte att gå så långt undan. Oj. Jag blir lite rädd. Du blir lite rädd, ja. Jag har lyst att paddla. Jag har lyst att seila tillbaka. Du ska göra det? Grejt. Pappa, jag tänker lite. Ja, jag må. Seiler vi tillbaka? Hvordan skal vi seile tilbake? Hvordan skal vi seile tilbake? داخلی آوردیم دیگه، جای دوستا خالی. چی یک مزه میدیه داخلی ها خداییشی. چی یک فضایی هم هست، چی یک خیلی عالیه دیگه. یعنی که کسته چیز بونه. Ja, men du måste sitta ordentligt först. Där. جمعیت خیلی زیاد نیه امروز، البته تا به حال هنوز زودم است. ما و یانیکه کمی زودم دیم دیگه. داخلی ها کستی یک لذت خاصی داره نگیرم دیگه. Jag kommer inte seila tillbaka. Kan inte seila tillbaka. یعنی که میخوای برو آوازی کنه دیق شده برای چی آماده دیگه که دیق شده یعنی Gå tillbaka. برای چی آماده نکو او خیلی هوا گرمه، خیلی یک هوای لذت بخشی است دیگه. مردم ها خواه دیگه بغل دریا گرد اون طرف ها میبینینم خیلی نفر زیاده طرفی قسمت طرف اسلویه دیگه. آه که چی میارین آه دیگه. Jag kommer inte seila igen. Jag kommer inte seila. Jag var inte till pappa. De tjukke bollefeita legs. Jeg tar litt jo. Jeg kan ikke. Lag denne. آره این بوده امروز از ویدیو امروزی ما. امیدواریم که از ویدیو لذت برده باشین. تا برنامه بعدی خداوند یار و مددگار شما باد. یعنی که سینگلو بابا.
کشکی باید سنما باید در تو بلای تو دوادی کشکی باید سنما باید در تو بلای تو دوادی باید در تو بلای تو دوادی داخلی اویم دیگه تا که چی میاری نه آوه تا که چی میاری نه آوه که آوه در این دریای به خدا اگر بفتی دیگه او بازی بلد نباشه اون رفته دیگه خط خیر شی دیگه قسمتی از دریا است. این قسمت کسته در اونجی که میگنین بچهای اشتهای رزه آوازی نه بسیار یک جای بی‌نظیر جور در نرده از در بغل چرا کسایی که دور بر اسلو زندگی دین 100% با این بسیار یک جای سیف است برای اشتهای رزه. باز در اونجا داخل زو یک رقم چیزی هست که دور برش نرده یا در داخلی چیز او دریا گرفته اون چیز رشته اونجی دور برش نرده داره و داخل زو غوش رقمی نورالی و بعد در اونجا کسته بود دایف است چوب را ورده دایف را کس داخلی آوشته کسای آدمای بزرگ میتونه دایف کنه دیگه اون کافی ها نپلانه نرم که اون میگنین هر نوشیدنی و هر خوراکی که خواسته باشین میتونین از اونجا بگیرین و در اون قسمت هم در شویی هست که در یک ویدیوی دیگه که من گذاشته بودم در یوتیوب در اونجا شما خوبان کسایی اگر ندیدین ویدیو رو 100% ببینین به خاطر اینکه در اونجا خیلی معلومات های مهم رو من در اونجا ازمی وربین بوکتا ما در اونجا گذاشتم. بعد من معمولا اینی دور بر زیر مرکز تا بایسکل میزنم یا اینکه پیاده دویش میکنم از خانه من خیلی یک جای به صفای کلید زیر تپره کلید دویش میکنم مردم ها دویش بسیار یک جای قشنگی دیگه البته مردم ها خونه میبینیم که خوابه دیگه تا آخر ره و بعد در از قسمت پشت سری ممکن ببینیم اون قسمت اونجا هست مردم ها خیلی زیاد جای قشنگیه یا نکه دیگه ونه خیلی چه ششته اوکی سی بای بای allesammen بای بای bye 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 خداحافظ